سلام، به کانال من خوش اومدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی. امروز میخوام یه مبحثی رو مطرح کنم که فکر میکنم خیلی اهمیت داره، با اینکه خیلی ساده نیست، آسون نیست و برای شاید عموم جامعه خیلی قابل لمس نباشه، اما به خاطر اهمیت زیادی که داره تشخیص دادم که اینو امروز مطرح کنم. بعد از مفاهیم اصلی و پایه اینو مطرح کنم و اون مسئله حقوق و مالکیت در دریاست. در خشکی قوانین خیلی زیادی وجود داره، انواع و اقسام، قانون مدنی، قانون نمیدونم جنایی، قانون نیروهای مسلح، قانون همه ایرانی، خارجی، جنایی، جنحه، انواع و اقسام وجود داره. اما تو دریا چطور؟ دریا محیط ما نیست، شرایط بسیار خاصی داره. حقوق دریا دو بخش اساسی داره که اسمشون شبیه همه، ولی از نظر ماهیت کاملا مجزا هست. در این ویدیو من اولیشو میگم که مهمتره. حقوق دریاها، حقوق دریاها یا حقوق بین المللی دریاها، International Law of the Seas یا of the Sea، هرچی کنید International Law of the Sea یعنی حقوق بین المللی دریاها. این حقوق بین المللی دریاها یک شاخه از حقوق بین المللی عمومی هست که میرسه به دریا. کار این حقوق دریاها اینه که تعیین کنه که مالکیت دریاها با کیه، مالکیت بستر دریا با کیه، منابع دریا رو کی میتونه برداشت کنه، تا کجا حکومت‌ها حق حاکمیت دارن در دریا و خیلی اهمیت داره. اما جزء حقوق بین الملله و باید این کشوری که قراره این قانون برای اعمال بشه باید اینو قبول کرده باشه. یک کنوانسیونی انجام شده در 1982 و همین اسم مورد نظر سازمان ملل، کنوانسیون حقوق بین‌المللی دریاها، که ایران هم اون امضا کرده. تا سال 2009 هم 157 کشور اون امضا کردن. علتش اینه که دریاها هم وصلن، دریاها آزاد به هم وصلن، بنابراین نمیشه یک کشور برای خودش قانون بذاره و خودش بخواد کار کنه، چون دریا برای ارتباط هم چون یه طرفه نیست، دو طرف هست یا سه طرف هست یا چند طرف هست. یعنی من نمیتونم برای خودم قانون بذارم که من تو ایران آبای ایران این کارو میکنم، خب من میخوام برم یک کشور دیگه، خب وارد اون کشور میشه قوانین کلا متفاوت. International Law of the Seas خیلی اهمیت داره. اون تو برای که بتونیم قانون رو توضیح بدیم اول خود دریا رو باید توضیح بدیم، بشناسیم. ببینید ما تو فارسی، در زبان شیرین فارسی، خیلی مردم دریایی نبودیم از گذشته‌های دور. البته خیلی در دور بودیم، ولی در بخش نوین یعنی معاصر، حالا بگیم معاصر، در زمان معاصر خیلی دریایی نبودیم، ولی خب در حدود 70-80 سال گذشته این علوم جدید وارد شده و قوانین بین‌المللی هم تصویب شده، کنوانسیون بوده، امضا شده. بنابراین باید بشناسیم. یه سری مفاهیم پایه است که در پنجم دبستان در ایران آموزش میدن. مثلا میگن فرق اقیانوس با دریا چیه، یا اصلا چند تا اقیانوس داریم. ما 5 تا اقیانوس داریم به ترتیب اندازه‌شون و بزرگیشون: اقیانوس آرام یا پاسیفیک اوشن، اقیانوس اطلس یا اطلس اوشن، اقیانوس هند ایندیان اوشن که در نزدیکی ما هست، در جوار ما هست. یعنی ما اولین جایی که به اقیانوس میرسیم از ایران از خلیج فارس وارد دریای عمان میشیم و بعدش وارد اقیانوس هند میشیم. اقیانوس منجمد جنوبی و اقیانوس منجمد شمالی، 5 تا. اما دریاها داستانشون فرق میکنه. دریاها در هر منطقه اسم دارن. مثلا وقتی از تنگه هرمز خارج میشیم وارد دریای عمان میشیم. عمان نه، عمان. ما بهش میگیم مکران، تو سواحلمون مکران هستش. بعد وارد دریای عربی میشیم مثلا. و همینطور مثلا شما در دریای مدیترانه چندین اسم داری. قسمت شمالیشو میگن دریای اژنسی. یه قسمتی در بین اون کانال‌های ترکی قرار دریای مرمره.
یکم این ور دریایی نمیدونم فلان دریای فلان. این اسمایی که هستش که منطقی گذاشته برای که شناسایی کنیم ما راجع به چی داریم صحبت. اما در زبان فارسی به طور کلی میگیم دریا. وقتی دریا یعنی شامل اقیانوس‌ها، دریاها و همه اینا میشه. اما یه موضوع دیگه از دریاچه‌ها. دریاچه‌ها محصور در خشکی هستن. یعنی آبی که در خشکی محصور شده. اینها دیگه قوانین بین‌المللی در اونها جاری نیست. اینا اکثرا مال یک کشور داخل خاک یک کشور هستن. که اگه داخل خاک یک کشور هستن آبای داخلی اون کشور حساب میشن و اصلا قوانین اون کشور تعیین میکنه یا همین که دلم میخواد دوست دارم. اما بعضی دریاچه‌ها چند کشور رو هم وصل میکنن، یعنی چند کشور از اون استفاده میکنن که معروف ترینش رو خوب میشناسید. دریاچه بزرگی معروف به دریای خزر که البته دریای خزر اسم اشتباهی هست، اسم اصلیش دریای کاسپیان هست. کاسپیان سی و کاسپیان سی یا دریای کاسپیان اسم کاملا فارسی هست. کاملا فارسی هست. این دریا خب کشورهای مختلف اطرافش هست. 5 تا کشور اطراف دریای کاسپیان هستن که باید ما هماهنگ باشن. ولی این به این 5 تا کشور مربوط میشه. بین‌المللی نیست که مثلا تمام دنیا بیا نظر بدن که ما جو چیکار بکنیم. در استفاده از دریاها یه بخش تردد داره، یعنی از دریا استفاده کنیم برای جابجا شدن. یه بخش دیگهش مربوط به منابعی که در دریا هست. مثلا خب ایران تا کجا میتونه بگه این گاز بسته دریا مال منه؟ تا کجا میتونه بگه نفت مال منه؟ یا اصلا ماهیگیری تا کجا مال منه؟ منابع دریا که الان که منابع خشکی کم شده و دنیا داره به سمت دریا حرکت میکنه، الان دیگه حقوق دریاها بسیار بسیار مهم شده. حقوق دریاها من خیلی خلاصه اگه بخوام بگم اینه که 1 مایل دریایی 1852 متر میشه. 1 مایل دریایی 1852 متر. وقتی که تصویب شده که یعنی رو همین کنوانسیون 1982 تصویب شده که از خط مبدأ به فاصله 12 مایل که میشه 22 کیلومتر 22 کیلومتر ممیز 22 کیلومتر، این بهش میگن آبهای سرزمینی territorial waters. آبهای سرزمینی مالکیت بسیار زیاد حاکمیتی و حق اون کشور مثلا مثل ایران برای این آبها اعمال میشه و میتونه همه چی رو کنترل کنه. البته یه استثناء داره بهش میگن عبور بی ضرر یا innocent passage، یعنی کشتی‌ها میتونن بیان عبور کنن رد شن ولی نمیتونن بهره برداری کنن، نمیتونن ماهی بگیرن، نمیتونن آلودش کنن ولی میتونن عبور کنن. این مالکیت اما مالکیتش مثل مالکیت خشکی و خاک نیست. یه کسی میخواد بیاد تو خاک ما حتما باید ویزا بگیره، حتما مجوز بگیره. نه، میتونن بیان عبور کنن، مجوز هم نگیرن، فقط کار خلافی نباید بکنن. در رابطه با شناورای نظامی این متفاوته. شناورای نظامی حق ندارن یا فقط اونجا حضور داشته باشن، میتونن عبور کنن ولی حضور نباید داشته باشن. عبورشون هم باید با مجوز باشه. نمیتونه همینجوری بیاد تو مد. 12 مایل بعد از منطقه آبهای سرزمینی منطقه تحت نظارت هست. یعنی 12 مایل آبهای سرزمینی که ما مالکیت روش داریم، همه دارن، حقی داره. 12 مایل بعدش به اصطلاح بهش میگن منطقه تحت نظارت. از خط مبدأ به مفاصله 200 کیلومتر منطقه ویژه اقتصادی از EEZ. این EEZ یا منطقه ویژه اقتصادی یا انحصاری اقتصادی اسم مختلف. این هم اونو. اما بازم این منطقه انحصاری تعیین کننده مسئله بهره برداری از بستر دریا نیست. اون به یه مسئله دیگه برمیخوره که به اسم فلات قاره که خودتون آشنا هستید باش که فلات قاره تا اون حد اکثر 200 متر دریا میشه فلات قاره. ولی خب یه جایی مثل خلیج فارس که کلا حد اکثر عمقش 80-90 متره و خب کشورها اطراف این خلیج حضور دارن، داستان فلات قاره پیچیدگی داره. حقوق دریاها به طور خلاصه برای همینه که اختلاف بین کشورها رو در زمینه حاکمیتی و بهره برداری از دریاها، آبها و آبهای بین‌المللی تعیین کنه. امیدوارم توجهتون به این موضوع جلب شده باشه. ویدیو بعدیمون در رابطه با حقوق دریایی هست.
حقوق دریایی اصلا ربطی به حقوق دریاها نداره. موضوع یک بخش، یعنی حقوق دریایی یک بخشی از حقوق بازرگانی بین‌المللی هست، یا بین‌المللی هم میتونه باشه، میتونه هم نباشه، ولی حقوق بازرگانی هست و تجاری هست. موضوعش اصلا تجارت و بازرگانی و حمل کالا و کشتی تجاری و این چیزاست که مثلا شما کشتی رو اجاره بدی. خب ما در فارسی میگیم اجاره خونه، مثلا رهن و اجاره مثلا، اما کشتی اینجوری نیست. انواع اجاره دادن کشتی بسیار متفاوته. من در ویدیو بعدی در رابطه با حقوق دریایی یا مریتایم لاو کاملا توضیح میدم. متشکرم.